شعر از آقای عمر کمالی با صدای شمس‌الدین سرودی. به خواب آرام ای کودک، بشر دیریست در خواب است، تو جایت هم در ساحل، مروت غرق در آب است. به خواب کودک تنها بشر اینجا به شر غرق است، میان گفته و کردار زمین تا آسمان فرق است. به خواب و بر نخیز از خواب، میان ماسه و شنزار، مبادا آدمیت را کنی با خفتنت بیدار. به خواب ای کودک بی خانه، اینجا خانه ات امن است، خدا همچون بشر در را به روی تو نخواهد بست. به خواب ای کودک آسوده، در آغوش خدای خود به سمع او رسان اکنون صدای بی صدای خود. بگو ای طفل آواره، ز جنگ و آتش و تبرید، بگو از مرگ احساس و شعور و باور و امید. بگو از من، بگو از ما، بگو از ناجوان مردی، بگو یاد بشر رفته گذشت و حس همدردی. تو ای دریا دل خاکی، بگو هر آن چه میخواهی، بشر شرمت نمی آید، نداری ره چون ماهی، چو باد و موج و چون دریا، که طفلک را به ساحل داد هزاران آه و ننگ انسان، هزاران ناله و فریاد. به خواب ای خسته از دنیا، دلت از ظلم ما خون شد، تو جایت امن در ساحل، شرافت بود مدفون شد، شرافت بود مدفون شد. اسپانسر لوازم یدکی توحید 2 با مدیریت آقای